کشوری در این منطقه و در شاید در همه جای دنیا به بدی دولت سعودی من سراغ ندارم. دولت سعودی هم مستبد، هم دیکتاتور، هم ظالم، هم وابسته است، هم فاسده. این دولت اینجوری رو براش امکانات هسته‌ای فراهم میکنن. اعلان کردن که نیروگاه هسته‌ای براش میسازن، اعلان کردن که مراکز تولید موشک براش درست میکنن. اونجا اشکالی نداره. اونجا چون وابسته به اونهاست، چون متعلق به اونهاست، اونجا اشکال نداره که بسازن. اون رو البته دارن اعلان میکنن. اگر بسازنم بنده شخصا ناراحت نمیشم، چون میدانم که اینها انشالله در دوران نچندان دوری به دست مجاهدان اسلامی خواهد افتاد.